کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که روز 23 اپریل سال 2023 در سه گوشه گوناگون جمهوری، ناحیه‌های ورزوب و یوون و در بوستان مرکز ناحیه مشچا سه نابالغ 12، 13 و 14 ساله غرق شدند. از جمله جسد پسر بچه 14 ساله ساکن شهر بوستان ناحیه مشچا را ساکنان و نجات بخشان شعبه ناحیوی حالت‌های فوق‌العاده پیدا کرده به والدانش سپردند. جستجوی جسد دخترچه 12 ساله ساکن ناحیه یوون و پسر بچه 13 ساله ساکن ناحیه ورزوب روز یکشنبه نتیجه نداده است و صبح 24 اپریل از سر گرفته شده است. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده گفت از نتیجه کارهای جستجوی در یوون و ورزوب خبر خواهد داد. تفصیلات دیگر این سه حادثه ناخوش مرگبار نشر نشده است و اما غرق شدن یکباره سه کودک هنگام آبازی در حالی است که در تاجیکستان موسم آبازی هنوز رسما شروع نشده است. سال 2022 در تاجیکستان دست کم 160 نفر در کل دریاها غرق شدند. بیش از نصف آنها را کودکان از جمله 80 نفرشان را نابالغان زیر سن 17 تشکیل میدادند. مقامات رعایت نکردن قاعده‌های بی‌خطری، ندانستن قاعده‌های آبازی و آبازی در مکان‌های ممنوع را از سبب‌های اصلی غرق شدن آدمان در کل دریاهای تاجیکستان می‌نمایند. در این زمان بنا به اطلاع کمیته ولایت‌های فوق‌العاده یک ساکن 21 ساله دهه اسباب جماعت دهات رباط شهر ترسونزاده که همراه 3 نفر از دوستانش در منطقه کوهی چنوردره استراحت می‌کردند از بلندی سرازیر شده است. در نتیجه او جراحت وزنین برداشته هنگام انتقال دادنش به بیمارخانه در راه جان داده است. در ارتباط با این 4 حادثه مرگبار کمیته ولایت‌های فوق‌العاده بار دیگر از ساکنان خواست که در منطقه‌های کوهی وسایل کول رودخانه‌ها به قاعده‌های بی‌خطری دقت دهند. بچه‌ها را بی نظارت نگذارید. نتیجه بی‌پروایی و بی‌نظارتی والدان همین گونه حادثه‌های ناخوشند که اکثر وقت به فاجعه به پایان می‌رسد. جان خود و اطرافیانتان را حفظ کنید. گفته می‌شود در اجرای کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان.